আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। নামাজগুজারায়ে মুহতারাম, মুমিনিনে খুদা, আমাতন আজিজা বা খানায়ে খুদা খুশ আমাদে। পরওয়ারদিগারি সাআতো রা বারায়ে মা ও শুমা সাআতোয়ে সারতাপা রাহমাত ও মাগফিরাত ও ফায়েজ গারদোনা। আল্লাহ জালা ওয়ালা শানুহু মা ও শুমা রা বারায়ে রাস্ত হিদায়াত কানা آن گناه ها و لغزش هایی که با سبب نهم نفهمیدن و ندانستن کردیم و اجرا کردیم، خداوند در این ساعت های رحمت و مغفرت و منتظر عبادت، خداوند این ساعت ها در گناه های ما و شما را بخش و مغفرت کنند. خب رسیدیم به سپاره سیم قرآن آیه رقم 256، دوام آیت الکرسی، آیه با نام لا اکراه فی الدین. قد تبین رشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقا لا انفصام لها والله سمیع علیم. در کار دین مجبوری نیست، براستی راهیابی و راه گمراهی برایش آشکار شد. پس هر کس که به طاغوت کافر شود و به خدا ایمان آورد، بداند که دستقپک به قوت دارد محکم. این دستقپک در چنگ زند، چنان با قوت هست که لانفصام لها، این قیچی نمی شود و خداوند شنوا و بیناست. کسی که بر اسمان خداوند چنگ می زند، توحید و خداشناسی را می داند، با برکت کلمه الله اکبر که بزرگ بودن خدا، هر چیزی که نیست می شده و بزرگ نبوده، هر چیزی که فنا میشده و بزرگ نبوده. وقتی که تو میگی الله اکبر، خدا بزرگه، تمام، تو بزرگ تشناختی. اگر تو همین عقیده تا بستی، همین سخن تا پایدار باشی، فقط استمسک بالعروه الوثقا، تو بندی به قوت قبیدگی. این یک رسمانی هست که این کنده نمیشوه. اما این طاغوت و طاغوتچه ها، این ها نیز شونده هم. اصلا ما در وزن زبان عربی یک وزن داریم، در وزن شناسی علمی فونتیکا این وزن نامش هست فعلوت. همین وزن چی بوده؟ فعلوت. وقتی ما یک کلمه در زبان عربی داریم نامش چی های؟ جبر. فونتیکش جبر، بر وزن فعل. اگر ما ایره بسیار اوج سلطنت تیم، با همین وزن با اوتا کوشش میکنیم، با چی میشوه؟ هم خیلی کلمه داریم، جبروت، سبحان ذی الملک والملکوت، ملک. ما هم خیلی کلمه داریم، یا ملیک میگن، مل من فعل ملک. اگر ما ایرا در اوج شاهی و سلطنت برده رسانیم، با عرب یک وزن داره، با همین برده با اوت هم چسبانه، با چی میشه؟ ملکوت. این وزن شناسی علم فونتیکا در عرب های. وقتی که شما یک کلمه هست فرعون، هم خیلی کلمه هست یا فرعون، اگر ما با برهمی فعلوت داریم، با فرعون
فاعله داره، فا آ ای لا. وقتی اگر با همین فرعون را جمع کنیم با چی میگیم؟ فا را ای نا. فرعون فراعینا، فرا همو قصر بزرگ حشمت، عین صاحب رهبری همون، یعنی یک امپراتوری منارخ بود است که پشت به پشت اینا شاه می اومدیم. اکنون ما کلمه داریم در زبان عربی با نام چه عزیزان؟ طاغوت. چی میگن؟ طاغوت. الله جلال الله شانهو در این آیه مبارکه میگه فمن یکفر بی طاغوت، کسی که با طاغوت کفر ورزه. این کافی طاغوت چیه؟ طاغوت ریشه کلمهش از چی گرفته میشه عزیزان؟ ریشه کلمه از چی بوده؟ طغیان. طغیان چی را میگن عزیزان؟ چی میشه طغیان؟ سرکشی. معنی طغیان چی بوده؟ سرکشی. اگر ما این طغیان بر وزن فعلان گیریم یا فعلات، طغیان فعلان به این وزن گیریم، اگر ما ایرا بر وزن فعلوت گیریم تغیوت یا تیقوت می شود. اگر به این وزن گیریم، طاغوت ریشه کلمه از چی گرفته که بده؟ طغیان. این اما یه مراتبه بر وزن فعلوت می گیریم چی می شده؟ تیقوت. تیقوت چی را می گفتیم برادران؟ سرکش با اکه با قوش می شود. با سرکش چی؟ اکنون طغیانش سرکش می شود، تیقوتش طغیانش سرکش می شود، طاغوتش سرکش می شود. سرکش. بعد اگر طغیانش سرکش می شود، طغیان اگر ما بر وزن فعلوت گیریم می شود تیقوت. تیقوت چی می شود؟ سرکش. باید چیگر اکنون دبافکه می شود چی؟ ظلم. هم سرکش هایو با ایدستش چی اومده استای؟ ظلم. اما طاغوت بر وزن فعلوت، با یک وزن شناسی دیگه داریم بر وزن فعلوت. وقتی اگر بر وزن فعلوت گیریم، فعلوت، ریشه طغیان سرکش، تیقوت سرکش و ظلم، طاغوت فعلوت. طاغوت معنیش چی بوده؟ طاغوت اوجی ظلم و چی بوده عزیزان؟ ستم و چی بوده عزیزان؟ جهالت. ظلم و ستم و جاهلی جمع شمه ایر عرب میفته طاغوت. لا اکراه فی دین، برادرها در دین مجبوری نیست، دینده مجبوری نیست، مجبور نکنه اون کس در دین. قد تبین رشد من الغی، میگه دین ده مجبوری نیست، لیکن الله جل و علا شانه میگه راه نجات از راه غیر نجات من نشان تان دادم. فمن یکفر بالطاغوت، کسی که کافر شوه، با چی کافر شوه؟ طاغوت چی بده؟ با چی کافر شوه؟ ظلم، ستم و جهالت. سه چی ده چی اعلان کنه زیدشان؟ کفر. میگه من قبول ندارم او را، من ظلم و ستم و جهل قبول ندارم، مبارزش همینه که من قبول ندارم. میگه وقتی که کفر طاغوت و ظلم و ستم و جهالت ده، وقتی که اگر گوه که من کافر شدم قبول ندارم، بجای او انا دین میبیا یؤمن بالله، من خدا ده دا ایمان دارم، انا همین عقیده را اگر جاری کنه، فقد استمسک بالعروه الوثقا، این انسان اکنون یک بند سخت قبیدگی هست، یک بند را قبیدگی هست که این انسان بندش نمیکنه. در این مسیر حیات طاغوت زمان موسی که بود نامش فرعون و قارون، طاغوت زمان ابراهیم نمرود علیهم اللعنه،
تاغوتی زمان داوود جالوت، تاغوتی تمام پیامبرا به خودشان تاغوت داشتن زمانش، تاغوتی زمان رسول الله کی بود؟ شرک و نماینده های شرک. شرک چی بود برادر؟ انم بوتاشان، لات، عزا، منات، این بات خداهایی که خدای شمال، خدای رزق، خدای تنجی، خدای امانی، خدای گرمی، خدای آفتاب، چند تا خدا بود پیش کعبه ده 360 بود. قربانی ها برای همون، نرزا برای همون، فرزنده همون، همش همون. در عهد پیغمبر هم طغیان و طاغوت به همین درجه بود، همین خیلی عزت بود، به درجه بود که دیگر عزت و آبرو در بین جمعیت وجود نداشت. پیامبر اکرم صلوات الله ربی و سلام این طاغوت نیست کرد، با پررگی نیست کرد، ای تمامی تندیس و جهالت مردم عرب نجات داد. امروز فقط انستم سکبل عروت الوثقا، اکنون رسمان سخت خبیدن، لانفصام لها. خدا مگه این رسمان نمیکنه؟ این رسمان نیست شونده نیست، این رسمان نیست ای که بکنه و نیست شوه. هزاران هزار امپراتوری طاغوت نیست میشوه و اما این رسمان میمونه. والله سمیع و علیم، بیشک و شبه خداوند شنوا و دانا های. لا اکراه فی دین، در دین اکراه نیست. اکراه عزیزا اگر از کلمه کرهه گیریم شه، کرهه، اگر از کلمه کرهه گیریم به معنای مجبور، یک فشاری که از بیرون میتیانتا، یک فشار چی؟ ای بیرون. کسی که تو را ای بیرون فشار میتیان، این را میگن اکراه از باب کرهه، کره میگن شن، مکره و مکروه ای همیره شن. یعنی اگر کلمه ما داریم در فقه ما نامش چی های؟ مکروه، مکروه. یعنی ای بیرون تر یک کس مجبور میکنه که همین کارو نمیکنی، شریعت مجبورت میکنه، وجدان مجبورت میکنه، فرهنگ مجبورت میکنه. اینا میگفتن کره، ای بیرون میبیو یک خلاحکت میکنه که نکی کارا، اینا میگن کره. ریشه اکراه ای همیه، ای مجبوری، ای بیرون عرب میگفته کره. اما مجبوریه که ای درون دلت میبیو نو میره عرب میگفتن چی عزیزان؟ کره. کتب علیهم القتال، من برای شما میگه زد و خورده کتابت کردم، من برای شما میگه حالت نظامی را اجازت دادم. و هو کره لکم، نکم این برای شما یه نخشی هم ننگی میگه که این چه خیلی هم برای شما نمیفورتونه، نکم خوب هم میگه بعد سپاه باشه، ارمی باشه، نغزه میگه مردم تنج زندگی میکنه، صفی دوز قطقان کم میشه. لیکن شما نغز نمیبینیم، اگر روی در سپاه خدمت کنیم میگریزه شون میبینه کور های میگه در نظرتون، یا چیزی چی مجبوری ایدرنی دیل، ایدرنی دیلتون همینه شون میبینه، هم خیاس یا نه؟ عمر 20 سال 15 سال در یک کاری به معنی میگذره، در یک سال دو سال همین درنی دیلتون ختون ختون هم میخری، نکنم هم میکره، نروم هم میکره، ختون ختون عذاب میتیه. ایرا کور میگن کرهش مجبوری برنه بده، کرهش مجبوری در رونه ایدرنی دیلتون خطان غمه چیه نروه. اما اگر این ما از باب افعال گیره میشه و اکراه، لا اکراه فی دین، کدام دین، کدام دین، کدام دین، اینجا الیفلام قدی اومده گهیم، کدام دین، این الیفلام عهدی خارجی های، عهدی خارجی، کدام دین، عهدی خارجیش معنیش همینه که یک آدم میگه کتاب، یک آدم میگه الکتاب. کتاب ای الکتاب فرق داره عزیزا، وقتی میگه کتاب میگه همه کتاب، نمیدونم میگه کتاب بود، نمیدونم چه کتاب بود، همه کتاب. لیکن میگه الکتاب میگه ایمینای نمی کتاب، بعد الفلام که در اومد چی میشده؟ ایمینای، این ایمین. خدا میگه اکراه کدام دین؟ اسلام.
ایمینای نمی دین ده مجبوری نیست مگه اگه اون آدم ها کدام دینه اینو خی پیش این کدام آیت بود؟ آیت الکرسی. کسی که آیت الکرسی را فهمید و دانیست میگه مشد نشانش داده تعلیمش داده میگه ها دیگه میگه وی مجبور نکنه که رحم معلوم شد وی دیگه مجبورش نکنه میگه ای درون دل تا میگه وقتی که تو دانستی عزیزم آمدی دیدی خوندی فهمیدی با اختیار خودت قبول کردی با اختیار خودت اشهد و لا اله الا الله و ان محمد رسول الله گفتی کدام دین الله لا اله الا هو الحی القیوم اینمی دین اینمی دین لا تأخذه سنة ولا نوم اینمی دین له ما فی السماوات و ما فی الارض اینمی دین من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه اين ميدين يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم انا ميدين ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء انا ميدين وسع كرسيه السماوات والارض اين ميدين ولا يؤود حفظهما وهو العلي العظيم انا ميدين ميگا همینا فهمیده چن قبود گپ زدم درباره همین همینه که فهمیده باشه میگه لا اکراه فی الدین دیگه مجبوری نیست که خطان قضاوت کنه میگه یرحمک الله و یشفیک خطان قضاوت کنه میگه عزیزم فکر کن میگه اکنون آینده تا برار فکر کن خراکتریست که تا برار فکر کن که چی نیروی بزرگ بالای سر دا بده فکر کن اکنون تاغوتا که بیدین آیت الکرسی که بده فکر کن میگه نخواه میگه آن ظلم و ستم و جهالت در تو بیایه سایه افکنی کنم و یا آیت الکرسی کدامش بزرگه میگه عزیزو میگه کلتان کار فرمانی اکنون این آیت های توحید های این میسوزه کفر میسوزانه تاریکی را دفع میکنه مشکلات را رفع میکنه ما را خدا شناس میکنه ما را توحید شناس میکنه برای انامین رسول الله مبارزه برده گیه خدمت رسول الله رو فهمیده ما چی بده؟ برای چی آمده بده رسول الله؟ برای نمین کارا آمده گی بده؟ اونا از ما تیلا میخواه نه تنگه میخواه نه زن میخواه نه دنیا میخواه هیچی نمیخواه از ما میخواه که با آیت الکرسی زندگی کنیم از ما میخواه که لا اکراه فی دین در این دینی من میگه عهد خارجی دیگه آره خارجش که نمیگه برور دیگه دینو نه اینمی اسلام ده میگه مجبور نکنه کره بدای ای درونی دل تان میگه خطانه مجبور نکنه که من اسلام مجبوری بردستم مجبور نکه خطا آزاد قبول که عزیزم قدمات استوار استوار من نترسیده من این دینی هست که ترا بلند میکنه ترا آبرو میتیه ترا عزت میتیه ترا سیقال میتیه چی مجبوری نماز میبیایی؟ چی مجبور میشی میگه در دین؟ یا ندرومدگی چی مجبوری یک آدم میبیاری؟ فرن مجبوری نبیاری هیچ کسا در یگان جای دینی ما مجبوری هست؟ نیست عزیزم نیست در یگان جای دینی ما اگر جبر باشه او خیلی دین نیست اختیار آزاد بیایی میگه بیایی چیه میگه او آمدن این همینه کدام دین بده لا اکراه فی دین کدام دین نام همین دین چی بده الله لا اله الا هو الحی القیوم اولین نماینده این مکتب ابراهیم خلیل الرحمن بوده پدرمان بودشکن برهم زننده حکمت نمرود همون حاکمیت طاغوت زمانش ختان همتون میدونه که ابراهیم پیامبر چه شخصیت گذشته گیا بابا مونای پدر مونای نسل شین فخر میکنیم این پدر عمرش به برکت گذشت ابوالانبیا های تمام شریعت ها بعد ابراهیم تقسیم میشوند فخر مونای الله جل و علا شانه در قرآن نمیگه پیروی آدم شوی پیروی نوح شوی پیروی شیس شوی پیروی موسی و همش همه با یک ممنونیتی بلند میگه و تبع ملت ابراهیم خلیلا پیروی کی شوه میگه الله جل و علا شأنه ملیت و ملت امر میکنه که شما پیروی ابراهیم باشه یعنی خیلی ابراهیم نزد خدا قیمت داشته
امتحانا را گذشت، نام خلیلی را گرفت، فرزنده به قربانگاه میکشه، با منجنیق به علاب میپرتاینش، چی آفت و بلاها بالای سرش میبیارن، امتحانا را به سری بلند میگذره، برای ما الگو میشوه، کپی زندگی. قد تبین رشد من الغی، حق اینو حق جدا شده، راهی تاریک از راهی روشن معلوم شده، مجبور نیست در دین ما عزیزا. نکن با ایجا میگر فخری روز، یک سوال های یک انسان آمد مدرسه، صنف یکم ده داخل شد، مدرسه به نظام هست؟ نمیگه نظام داره، باید ساعت 8:00 درس بیایه، باید ساعتی میگه 15:00 ای درس بروه، اگر این میگه همینه کردنگیره روز ایر از دانشگاه خارج میکنن، بعد از اون میگه ماموریت مکتب مجبور میکنه که ساعت 8 بیایی. و میپرسن شد چوبت ساعت 8 نمی بیایی، تریگون کس مجبور کرده بود دانشگاه ما بیا بخونو خی، تریگون کس مجبور کرده بود که این استوتی ما بیا، میگه نه خدم آمدم، اسلام هم میره میگه لا اکراه فی دین، در دین مجبور نیست، نکم در آمدی مجبور میکنه، نمیشه دیگه، دیگه برای بینموزید گاو میزنن تا، برای عرق نوشید گاو میزنن، برای زینوکوریت گاو میزنن، برای بیستریت گاو میزنن، گاو میزنن تا، اخی اول نبیو عزیزم، ندرو درو نشوخ، چی دمه دروی؟ چی دمه بیوی؟ چی کار میکنی در بین ما؟ وقتی میبیوی میدروی گاو میزنن، بسیار انسان های فیلسوف، بسیار انسان های به خدا، بسیار انسان های خدادار، بهانه‌جو، انمی اولی همینه میگیرن، میگن لا اکراه فی دین، ای برش نمیخونم، اینمی قنقش میگیرن، میگه در دین مجبوری نیست، میگه چی ما را مجبور میکنه که نماز خون، در دین مجبوری نیست، میگه چی ما را مجبور میکنه که روزه گیر، دین مجبور نیست، میگه دین آزاده، درست اخی، درست، همین دینه که آیت الکرسی های هوایی در بومر دارید، ها بومر دارون، چی با بخو برای چی باشم خیانت میکنی، درست، گفت تو حق در دین مجبور نیست، قد تبین رشد من الغی چی میگی، خدا میگه من حرام و حلال معلوم کرده، میره چی گفتنی تو، و من یکفر به طاغوت چی گفتنی، این ظلم و ستم و جهالت و زلالت در کافر نمیشه، این در چی گفتنی، چی با دوامش نمیخونی، فویل للمصلین، وای بر نمازخوانا، دوزخ بود برای نمازخوانا، است میترسم ای نماز خونی با دوزخ میره، نه آخی دوام آیت خون، دوام شخون که کیا میرن جهنم، کیان یکمش میگه هم ساهون، کسایی که نماز قضا کرده میخونن، ای وقتش میگذرونه، برنگ مرغ دونه چین باره میبینه عصر در اومده سه بعد دیوید اومده کلاش میزنه رنگ نمازخونه ما برین، این نمازای شما درست نیست عزیزا، شما جهنمیه، نماز وقت داره، نماز در وقتش فرضه، 5 مینوت به عصر مونده نماز خوندسته، 5 مینوت به شام مونده نماز خوندسته، 5 مینوت به خفتن مونده نماز خوندسته، این نماز درست نیست یا چی نماز میخونی، پیغمبر خدا قصه میکردن ای چاهی اواها، گفتن چی چاهای پیغمبر، گفت 70 سال پیش خدا سنگ پیش کرده بود، بعد 70 سال در تگش رسید، گفتن جایی کیه، گوی جای آدمایی که همی وقتی نماز 5 مینوت مونده دیگه نماز رو مونده سه میخواست دیگه نماز شو میخونه، جهنم بود به این نماز خونه، کدوم نماز خونه، ساهون، اینم خیلی هم جهنم بود برای نماز خونه، کدوم نماز خونه، و یمنعون الماعون، حق ماعونه را من میکنن، همسایش داره تختق میکنه که یعنی نونته میگه ندارم، تختق میکنه که بلتته میگه ندارم، رسمونتته ندارم، نمکته ندارم، حتی که در جایی همین محل کویستانا در ایرون بده که بعدی شم یگون چی نمیدادیم به برکتی میشه و گفتم چی نماز میخونی، سیمش یراون، با ریو میکنه که ما را بینم، ریان سجدهی دراز رکوعی دراز، این خیلی نمازها رو در پیش مردم نخونه، اینا رو در دیل شب خونه در خونه، کمترینی تسبیح سه تسبیح گفته خستن گیر، با تو کی قرار رکوع دراز میکنی قدی سجود در پیش جمعیت، نماز تهجد خیمه نمیگی به 70 بار تسبیح گو،
در پیش جمعیت نکه این کارو را همین سه بار پنج بار گو خستن گیر. همین خیلی آدم ها زیاد داره، ما دیدم انسان را که ما دو رکعت سنت خواندیم خفتن، یک رکعت ویتری واجب خواندیم و یک رکعت سنت خفتن حال سبحان ربی العلا گفتستن. قریب مردم با بالای گردنش براین روانده اجام حرکت بود و گفتم این حرام نمازی تو قهرش کر با رو در خونت خانمانو میگه هفتاد بار گو با تصبیره. این جای جمعیت های این سه بارش شریعت معلوم کرده های هفت پنج بارش زیادی های گفته خستن گیر. انامین عزیزای امام برای انامین قد تبین رشد من الغی، ها در دین مجبوری نبوده اسلام ده نه حلال های حرام جدا های، وقتی که تو مسلمانی ما تو را مجبور میکنیم اگه کارا نمیکنی و من غیه جدا کردم میگه رشد جدا کردم، چی خیلی تو مسلمان بودی با می اومدی زینا میکردی ما تو را خب نمیکردم میسودیم، تو دوزی میکردی ما خب میکردیم، تو کاری خطا میکردی میگم این خیلی اسلام ده مجبوری نیست. نه او وقتی میبیایی و الله لا اله الا هو الحی القیوم میگی نمیقبیم تاکه، یا نگو برارا یا گو عمل میکنی. توحید همی عزیزا صفار را راست گیره.